از همتون ممنونم که دعوتمو قبول کردین. قدم رو چشمم گذاشتین. خیلی ممنونم. بس کن بابا، مگه عریضه می نویسی؟ ممنونم قدم گذاشتین، لطف کردی. ما فقط از استاد نه، باید از تمنا تشکر کنیم که غذای به این خوشمزگی پخته بود. قبلا فکر میکردم فقط تلان آشپزیش خوبه، ولی تو از اینم جلوتر زدی. آفرین، بهتون تبریک میگم. افضل کاملا درست میگه. امروز بیشتر از ظرفیتم خوردم، ولی بازم دلم میخواست میزو جمع کنم و ببرم. آقا تمنا، اینم جایزته به خاطر غذای خوشمزه‌ای که درست کردی. نه آخه راستش نیازی نیست. یعنی چی نیازی نیست بابا؟ غذای خیلی خوشمزه‌ای پخته بودی، اینم جایزته دیگه. آره دیگه، اینم جایزته، حقته. نه داداش افضل، نمیتونم قبول کنم. داداش جان یه کاری کن، اینو بده به من میریزم به حسابش. زرنگی. پس میخوای بریزم به حسابت؟ باشه میریزم به حسابت عزیزم. چرا؟ آره دیگه، تو هم دست به جیب شد. بله. داداش عزیز، من آدم نیازمندیم. نه خیره، بهونه نیار، پولاتو رو کن بدو. باشه یه کاری میکنیم، از تمنا میپرسم، اگه بخواد میگیره، نخوادم نمیگیره دیگه. تمنا، تو که فقر منو خیلی خوب میدونی، تو نمیخوای دیگه؟ نه نمیخوای دیگه؟ همچین حرفی نزدم. پس یعنی نمیخواد؟ برعکس کوثر، جیباشو خالی کن. بدو جیباشو خالی کن. فیلم بازی نکن، بدو ببینم. کیفتو در بیار همین الان. بابا منم گیر کردم این وسط. آره اون پول درشتا رو از توش درال بجون. چیزی نیست، نهایتا 100 روپیه. هر چی توشه در بیار، همه رو بردار. اینو بگی دختر. بگیر آفرین. بگیر. تمنا، بله دخترم اون فرنی رو روش تلفن بکش. یکم برنج و کبابم گذاشتم کنار، ببری برای آقا حافظ. باشه زنم و چشم. من نمیفهمم، یه دفعه این دعوت و مسخره بازی چیه راه انداختین؟ دخترم، پدر دوست داشت همه دوره هم جمع بشیم. دوست داشتنش مال بابا، جون کندنش مال ما. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه کار بی خودی. پولا از جیب افضل رفتن، بعد میگن استاد دعوتمون کرده. ترلان، مگه اشتباه میگم که صدا تو اینطوری میبری بالا؟ این حرفا چیه میزنی آبجی ترلان؟ چیزی نیست آبجی جون، تو کارتو بکن، ظرفتو بساب، چاپلوسی تو بکن. آفرین، اون برنج شفته‌ای که پختی و بده به خورد ماها. هر کیو که میبینی داره افضلو میچاپه با این ریختتون. اصلا قیافاتون رو دیدی؟ چی شده زنم؟ چیزی نیست. تو هنوز نخوابیدی؟ نه نخوابیدم، ولی شما چرا هنوز بیداری؟ داری گریه میکنی؟ نه بابا دخترم، چشام درد میکنن. تو برو بخواب، منم میرم میخوابم. برو بخواب. راستش जैसे